بینندگان محترم، بینندگان محترم، سلام علیکم. من پروفسور کامرانی هستم از شبکه تلویزیون سهجان با شما صحبت میکنم. در پالی همکارم کریس است و کریس مخصوصا امروز آمده که اشتراک کنه به نسبت این بامی که در افغانستان انداخته شده بود. راجع به دو موضوع امروز ما با شما صحبت میکنم. یکی موضوع شفاخانه قندوز که او تحت بام امریکایی آمده بود و راجع به او با آل دسیسه ساختن، آل ملامتی سر روسا میپردن. افغانستان تلویزیون بفرمایید سید. Did I make a mistake? Okay, hold on one second. What? خب چنانچه بیشتر عرض کردم به شما راجع به دو موضوع گپ بزنم. یکی بمباردمان شفاخانه قندوز، یکی هم بمباردمان روز پنجشنبه، یعنی دو روز بیشتر در ننگرهار، در یک قریه ننگرهار. بام که در قریه ننگرهار انداخته شده بود یکی از بزرگترین بام‌های Why does that suggest? We're okay. We're good. خب برسون ببخشید که تلفن صحیح کار نمیداد. به شما متذکر میشم که بامی که امریکا در قریه ننگرهار انداختن این بزرگترین بام است که وزارت حربی امریکا به دسترس داره. یعنی بعد از اتمیک بام، بعد از بام اتمی، این بام بزرگترین است. میگن mother of all bombs، مادر کل بام ها. دلیلش بسیار زیاد بزرگ است و بسیار خطرناک است. یعنی این زمین به زلزله میرسونه و ضمن این بام قدرت داره که در غارهای کوه و در زیرزمینی خراب کنه. لذا این یک فیصله بسیار زیاد مهم بود که جنرال نیکلسن، جنرال قوای امریکایی و ناتو در کابل این فیصله را کرده. اصلا همین بام قبل از اینکه ترامپ رئیس جمهور انتخاب شود این بام به افغانستان روان کرده بودن و این به دسترس جنرال نیکلسن بود. یعنی مطابق با درخواستی جنرال نیکلسن این بام فرستاده شده بود. این فیصله رئیس جمهور نکرده بود بلکه این فیصله جنرال نیکلسن کرده. We have footage of the bomb. You want me to show it right now? What? I have footage of it. Okay. We'll go ahead and play it. Yeah, why don't you put it in the now? این بام به می جا سیکرن یا چقوریه در اونجا که این بام این کار کرده. Do you have this kind of picture? Yeah, I'll find that as well. Sure. Go ahead, continue. به هر صورت این از یک طرف راجع به این بام تفسیر شد توسط جنرالای امریکایی و باز اشخاص که در کار سیاسی و حربی دسترس دارن و اونا همه تعریف از این بام کردن. در حالی که شما از نظر منطق طی کنید که آیا این بام
باید در افغانستان انداخته میشد یا نمیشد. اول ما به شما عرض کنم که قیمت از این بام 36 میلیون دلار است. یعنی یک بام 36 میلیون دلار است و برای از اینکه این بام از هوا پرتن به زمین، اینا این بام باید توسط یک طیاره دیگه بالا کنن به هوا، باز از هوا یا پایین پرتن. بام یک 3-4 میلیون دلار میشه. خب بر صورت این مصارف حکومت امریکا راجع به این بام در حدود 36 الی 40 میلیون دلار شده و قرار راپور یک منصبدار افغان از همین منطقه او راپور داده که 19 نفر کشته شده بود. 19 نفر، در حالی که تخمین تعداد ISI در این منطقه در حدود 400 نفر است. اول شما این منطقه سعی کنید که از خاطر 400 نفر اینا 36 میلیون دلار یک بم میپردن. دوم، شما متوجه شوید که امو 400 از جمله 400 نفر اینا 19 نفر کشتن. یعنی به مقابل هر نفر آیسایی که اینا ادعا میکنن کشته شده، اینا 1 میلیون دلار مصرف کردن. این کدام منطق اینا این کار کردن که در حدود 36 الی 40 میلیون دلار از خاطر 19 نفر اینا مصرف کردن، در حالی که ترامپ گفته بود و میگه که این مصارف میخواد کم کنه و مصارف به جای باید نشه. این فیصله رو کی کرده بود؟ این فیصله رئیس جمهور نکرده بود. این فیصله رو جنرال نیکلسن کرده. جنرال نیکلسن که در کابل است و عامل قوای حربی امریکا و ناتوست. بدبختانه که جنرال نیکلسن یک تاریخ بسیار سیاه داره از نظر فامیلی و اجدادش. چنانچه من ثبوت دارم که پدرکلان بابیش در جنگ اول افغانستان اشتراک داشت و یک منصبدار بود نیکلسن و در جنگ تسلیم شد به افغان‌ها. ببخشید افغانستان تلویزیون بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم سید. مطلب خوبت خیرات جور بخیر. مهربانی. کاملا شد سوال شما دارم. بفرمایید سید. این موضوع شما تشریح میکنید بذارید. نظر شما درباره این بمی که در افغانستان اصیلا انداخته شده قسمت از افغان چی است؟ آیا این خیانت ملی است یا نیست؟ اگر هر شما چه واضح نمیگید. یه خیانت است به مقابل مردم افغانستان و مملکت افغانستان و حکومت افغانستان. یه خیانت ملی است بله سه. Okay, you hung up. خب برای من راجع به جنرال نیکلسن با شما صحبت میکردم. در پروگرام کانگرس امریکا چند هفته قبل جنرال نیکلسن سخنرانی میکرد و از او سناتور مکین سوال کرد که جنگ افغانستان چطور است. نیکلسن گفت که جنگ افغانستان ستیلمیت است که نو میبره. باز مکین پرسان کرد که چی وقت از ستیلمیت به ویکتوری تبدیل میشه، یعنی چی وقت ما فاتح میشیم. باز نیکلسن برش گفت که تعداد مردم باید ما کم کنیم در افغانستان، یعنی معناش است که مردم باید قتل کنیم. و مکین که یک
وارمانگر است و خودش هم در ویتنام بندی شده بود و خود هیرو میگفت و همین رئیس جمهور در وقت کمپین خود گفت که آدم هیرو نیست، یک بندی است. بندی رو آدم هیرو نمیگه. اما مکین جنرال نیکلسن تشویق کرد که فاتح جنگ شد. نیکلسن هم یک عقده داره. عقده نیکلسن ایست که پدرکلان ازی در جنگ اول افغان در 1980 ببخشید در 1840 این در افغانستان آمده بود، در جنگ اول افغان بریتش افغان اشتراک داشت و در اون وقت تسلیم شده بود به افغانا. در یک بندیخانه در غزنی انداخته بودن، در اونجا 6 ماه در بندیخانه بود. بعد از بندیخانه غزنی به کابل روان کردن. بعد از اون چند وقت در کابل بود، بازی ایلا کردن، پس روان کردن با هندوستان. و این بابکران ازی امی بندیگری خود نوشته کرده بود که این بسیار زیاد شپش میخورد و کیک میخورد و بسیار تکلیف داشت. به هر صورت این نیکلسن، جنرال نیکلسن، این اولادی نظام آدم است و این در افغانستان میخواد قصور تاریخی خود بگیره، قصور تاریخی فامیلی خود بگیره. و راجع به همین پدرکلانش دیگه معلومات هم چاپ کردن خود انگلیس ها و بسیار منفی است، بسیار شخصیت منفی داشت و به یک جای بلند نرسیده بود. اما در مقریش به نام از ابو یک منار ساختن و منار هنوز هم در اونجا است. خب به هر صورت یک عقده تاریخی داره همین نیکلسن و ضمناً مکین. افغانستان تلویزیون بفرمایید. Hello? Am I doing something wrong? No, I think this is just people not understanding what we're... به هر صورت یک عقده تاریخی داره نیکلسن و یک عقده تاریخی داره مکین و بدبختانه که افغانستان در قرار از اینا هست که اینا ثبوت بگیرن. به هر صورت پیشتر به شما عرض کردم که تعداد اشخاص که اینا به قتل رساندن 19 نفر بود و بعداً گفتن نه 19 نفر نیست 29 نفر است. خود 19 نفر یا 29 نفر اول اینا حق نداشتن که یک بام در یک مملکت غریب بیچاره که در اونجا 10 سال امریکایی‌ها جنگ کردن یک بام پرتن. یک violation in human rights است. دوم این کاری خود مامورین امریکایی مخصوصا مامورین وزارت تربیهشون که اینا تعریف کردن از جنرال نیکلسن که این بام انداخته و نتیجه ازی رو باید سعی کنن که نتیجه ازی چیز چنانچه پیشتر به شما عرض کردم اینا به مقابل هر نفر $1 میلیون مصرف کردن و نتیجهش 19 نفر کشتن. ضمناً به شما عرض کنم که اینا خودشون گفتن که در همین منطقه تعداد آیسیس همین گروه پربا تعداد اینا در حدود 400 نفر است. خب از خاطر 400 نفر اینا یک بام انداختن در حالی که حکومت امریکا 319,000 نفر معاش میتن در وزارت تربیه، یعنی 319,000 نفر 350,000 چند است؟ 350,000
نمیگم خو یعنی بیشتر از 300,000 نفر است. 300,000 نفر بسیار زیاد اسکر است. اینا میتونستن که زیاد نه 1,000 نفر اسکر به قریه روان کنند که 400 عرب از افغانستان میکشیدن. حاجت به این نبود که یک بم بردن. You know, Chris, as you know, the number of the ISIS in that town was estimated to be 400, okay? And for 400, they sent this huge bomb, which cost $36 million. Yeah. All right? At the same time, the government of the United States has approximately 350,000 soldiers on its payroll. So why couldn't they send 1,000 people to capture these people and kick them out of Afghanistan instead of throwing such a big bomb? Well, I think we're going to start to understand more about it going forward. I mean, to me, it seems kind of like some sort of publicity thing. I'm not sure, like some sort of thing that Trump that Trump and the administration can point to and kind of like, you know, stick their chest out, like look what we're doing, look what we can do. Because I mean, if you look at the comments, like Trump said, you know, this was another successful event. He says he compares himself to Obama and saying, if you look what's happened over the past 8 years compared to what we're doing now, we're taking care of business. You know, Trump and the Republicans have to answer to these conservative supporters that put them in there that want more action, they want more violence, they want a strong military. So I think this, I mean, obviously it doesn't make sense. I mean, you're dropping almost a nuclear bomb on a people. Of course it doesn't make any sense. So I think it's probably related to some sort of PR stunt in a way. Well, but you see, when we have to take a look at the facts, you cannot really support the PR. Right. Well, it doesn't make sense, but, you know, the people that are looking at this as something good don't really make sense either. They're not really thinking logically about these sorts of things. You don't suppose that Trump should fire General Nicholson? Oh, yeah. But, of course, I think all those generals were just garbage. But this is all part of the plan. This is all part of the same mindset that's been in D.C. This is not a new mindset. I mean, this is the same sort of mindset we've had in D.C. I don't think, you know, our government is serious about creating peace, obviously. And I'm also, another point I wanted to bring up and have you comment on is, you know, it took almost a nuclear bomb for people to pay attention again to Afghanistan. I mean, this is just ridiculous. So your comments on, you know, now the media is giving attention. I mean, we're seeing massive casualties every day in Afghanistan, and it took almost a nuclear bomb for people to notice what's happening. True. Chris میگه که تا حال راجع به افغانستان مطبوعات امریکا یه چیز نمیگفت. اینا رو که بام انداختن و این بام مثل اتمیک بام ولیست، اینا راجع به افغانستان گپ زده میشه. جای بسیار تأسف و تأثیر است که امریکایی‌ها به این سویه رسیدن، به این سویه پایین رسیدن که اینا سرت یک مملکت غریب و بیچاره اینا بزرگترین بام خواهد میپذیرن و خودشون نشته کردن. این دلاسنستان نشته شده mother of all bombs، مادر کل باما. و اینجا نشته شده که قبل این بام بر دفعه اول است، اولین بار است که امریکا انداختن و استعمال کردن. و قبل از این بام امریکا در ناگاساکی اتمیک بام انداخته بودن در 1948. And that's what it says in this paper, that previously the biggest bomb was put through on Nagasaki. It was an atomic bomb. It was done in 1948, in August of 1948. I wanted to show this article. I mean, if you just look at what's happening in Afghanistan, I mean, we're talking about, this is just a daily occurrence for 100 people to just be blown up. I mean, I was going to put an article here. Let's see. Are there any articles that are critical? Well, I just wanted to make the point that if you look in the international news,
Not in our American news isn't covering this war, but if you look in international news and Afghan news, every day we're talking about 80 people killed today, another 90 people killed here. I mean, this war is intense. It's been going on every day. This is not just something new. But here, let me ask you this: do you think this is a precursor for something else, for an escalation? I mean, we saw a deployment of 300 Marines back to Helmand. I mean, are we going to see an escalation in Afghanistan? Are we going to see an escalation elsewhere in the Middle East? Is this some sort of precursor to kind of get people excited or used to war? Or what do you think about I what think this they are means? making the American people psychologically ready Yeah. for employing more soldiers to Afghanistan. There's no doubt about it. In fact, the boss of Dr. John Nicholson, the fellow who's in charge of the Central Command, Yeah. he's going to Afghanistan to make an assessment of how many more Yeah. soldiers to send. So they're prepared because the war has been stalemate for Yeah. 17 years. Yeah. So they want to finish it. Yeah. But I don't know. Well, if they can that's do my fear as well. Is that's what we're looking at is an escalation from the American front. But the casualties of Americans will increase and the public will go against it. Well, I mean, it usually does take some time for the public to kind of. I mean, we saw pretty high casualty counts around 2011, 2012. Yeah, that's why they pulled out. They pulled down. Right, but Obama did increase it, and then when the casualties increase, he pulled off. so I think we'll probably just see that cycle again. Trump will put in the soldiers, mass casualties, pull back. I mean, I feel like it's just going to be a cycle of violence. Yes, you see, that's one thing that Trump does not seem to understand. He thinks he can win. Okay, that's his psychology. Yeah. And once he sees the cost and the reaction of the public, because when the public lose their sons and husbands and fathers, they will cry, Yeah. and that will create problems for him. Mm-hmm. The best solution is to get out. Yeah, absolutely. خب کریس میگه که امریکایی‌ها با نمیپارن که تعداد اساکر پس در افغانستان زیاد کنن، اما فایده برشان نمیکنه. افغانستان تلویزیون بفرمایید. بله آقای کامرانی، جناب دکتر کامرانی، درود بر شما. مال کیوان هستم و همچنان احترامات مرا به کریس عزیز هم تقدیم بکنم و باز یک کلمه برش میتونم بگویم. من امروز میخوایم که به همراه شما که خوب کلیر همین حرف مرا برای آقای کریس رسانین، یک دو کلمه من در همین رابطه با مایگفا حرف میزنم. باز از رو آقای کریس میشنوم. مثل یک شما نداری که ترجمان باشین، شما خودتون گرداننده پروگرام هستین، ولی در 5 دقیقه 4 دقیقه میخوایم که این مطلب دقیق روشن شود. اگر اجازه تا سوال برای کریس میگین. Hello Chris, we love you. Thank you so much for your understanding about Afghan people. I know you have a very sweet heart, you know that. But there is a lot of things, there's an act. I would like to talk a couple of minutes. First of all, thank you to Dr. Kamrany and after that good answer for you. Actually, I can understand that it's better to do that to be clear. Can I do that? Yes. Okay. Yes. Thank you very much, sir. We appreciate your compliments. We appreciate you watching and go ahead, Dr. Kamrany. از اینکه اعلام جماعت از شما آقای کریس آقای دکتر کامرانی پرسان میکنم که خودت گرچه من شنیدم خودت و کریس عزیز برای که دیروز پرتاپ شد برای روز که میکنم در افغانستان مخالفین یا موافق هستید؟ Do you agree with the fact that they dropped this bomb in Afghanistan, this mother of bombs?
That it happened? No, it did happen, but Oh, do I agree that Do you we agree did with it? it? Oh, of course not. I یعنی mean, من مخالف از این کار هستم. Thank you so much. تشکر. حالا دلیل مخالفتتان یک کلمه یا دو کلمه میتونید بگویید؟ What's your reason for opposing it? well, to me, it's just absurd that we live in this day and time where I have to explain why I oppose killing human beings. I mean, I'm opposed to this war. I'm opposed to war. It's just madness. And to think that dropping a bomb on people's heads is going to solve any sort of problem is just this insane way of thinking that's been in American culture, that's been pushed into our society, and it's just insanity. میگه کشتن مردم دیوانگی است و ای که از بام استعمال میشه که مردم کشته شود. من مخالف ازیستم و من مخالف ازیستم که حکومت ما این کار میکنه و بسیار جای تاسف هست که حکومت ما این کار میکنه. تشکر. آن دیگه روی بحث روشن شد و بسیار ساده ما به چند کلمه میتونیم امیدوار هستم به هدف برسیم. گویی که من هم بگو مثل کرس مانکیوان مخالف جنگ نی بلکه نفرت داره از جنگ و آدم کشی. بله. ولی نظرش با این اسلام کشا تفاوت میکنه و حتی خودش هم مسلمان نیست. بله. منظور is that you're against killing people, Yeah. although these people are not Christian, they're Muslims. But is that your view, that you're against killing of any people? Yeah, I mean, war and violence are just an insane proposition. It doesn't matter what culture or country we're talking about, that war is just unjustified. Right. من مخالف جنگ هستم و مخالف کشتن هستم و مقابل تمام انسانیت. ولی اینجا شما یک چیز را یا درک نکردین یا ایستی کتمان کردین. اویی که من گفتم که من امان کیوان مخالف از این نه بلکه نفرت دارم. اگر تنها خود کرس مخالف است بگو که hate that war نفرت دارم. خب ولی خود من نه ای که مسلمان باشم نیستم بودم آن نیستم به خاطر از این که در اسلام آدم کشی هست. اینا آدم کش بودن. آدم کشای کشتنش من برنامه دارم. دین شفق شد که میگه بکشید قاتلین را قبل از اینکه به شما ضرر برساند. این را برش بگو. نگفتی که من چی نظر دارم. من مخالف از این نیستم. ببخشید. یک دقیقه. افغانستان طرف جان بفرمایید. جناب کامرانی سلام عرض میکنم خدمت شما و میهمانتان آقای کرس هستم. بله. غلط نکرده باشم من انصاری هستم از ویرجینیا صحبت میکنم. شما زحمت دارم اگر اجازه باشم یک چند کلمه دیدگاه و نظر خودم قسما از جهاز مسلکی یا به اصطلاح یا فقهی معلومات خدمت شما و میهمانتان عرض کنم. میخوایم نظر شما عرضی رو ببینم. خب شما قربان یک چند دقیقه انتظار بکشید پس میام به شما. اوکی؟ Okay. Now you see the previous speaker said that he was a Muslim at one time. He's no longer a Muslim. Right. But is your objection to any human beings, whether it's a Muslim or not? Yeah, absolutely. I mean, unfortunately, I feel like I'm more of a minority in America because there's this undeniable racism that exists in American culture. I mean, there's racism that exists in the world, but if we're talking about America, there's this racism that exists where we view other countries and other cultures as not as valuable. I mean, it's pretty evident when you look at how we view warfare, how we view our international relations, that this is a problem. Yeah. All right, let's be Sure. Chris میگه به سوال جواب جناب اسبق میگه که امریکایی‌ها بدبختانه از نظر کلتوری دیگه مردم به نظر حقارت میبینن و این یک کلتور غلط است و کریس مخالف از این نظریات است
تشکر. بفرمایید صاحب. بله سلام مجدد. بله. شما از کنم که من به صفت یک شاگرد در امور کم بیش نظامی و سیاست من یک شاگرد خدمت شما عرض میکنم که اگر قرار باشه که همین مسابقات تسلیحاتی که امروز از مدت از چند دهه به طرف تشکیل کرده و هر کس زمینی به اصطلاح تسلیحات بسیار پیشرفته جور میکن، در حقیقت اینا عمر زمین، در حقیقت عمر کره زمین نه تنها انسانان بلکه حیات مجموع آنچه که زیرو در زمین است. اگر خدای نخواسته یک دفعه یک جرقه میشه، شما مثل که خشت ها را پالود مثال کوچک پالود هم خشت میمونه ایستاده میمونه. یک دقیقه باشه خشت اولا که شما تیره کنید فشار داره کلاس دوم میده سوم سیم کلی با خشت ها چبه میشه. امروز اسلحه تباکن که در حقیقت اکثریت بشر صلح‌خواه را صلح‌دوست جهان را تهدید میکنه و این جنگ برنده نداره. بازنده شیروی بشریت امروز است که در تمام جهان است ما شما. من خدمت شما از کنم اینمی مواد منفجره که در ساختمان چه مرمی باشه چه راکت ها باشه اینا باشه علم میگه مثلا که این خواص داره که با گذشت زمان این اثرات از این قویتر شده میره، حساستر شده میره. مثل که دیده باشد میگن که کیمیادانا میگن که شراب که دیر بماین 100 سال 200 سال اساس میشه و بیاد اساس میشه و بسیار که او به اصطلاح از کیفیت بالا داره، از اون خاطر قیمت هم در بازار رو قیمت بفروشن. مواد منفجره و شراب عین خاصه ده، اما دیگه مواد بی‌توانبار غذایی دیگه دوا اینا تابع میادش نشد اثر از باید پای میده. اما این برعکس است. اینا میاده من میفهم که در تمام جهان کشورهای پیشرفته همین صلاحی که جور کردن این سالانه هر چند سال بعد مجبور است که دوباره یک کدام چیز استعمال میکنه که این به اصطلاح اندازه چیشه پایین داره که خود به خود انفجار نکنه. و من قبلا اشاره پشیده مسائل بلزوم بسیار زیاد میشه. ایوازی که مسائل در راهای صلح آمیز برطرف شود با تأسف که در این راهها تباهی بشریت است در هیچ برنده نداره و ما میترسیم که خدا نخواسته این اطلافات شود در این رابطه و مسائل در افغانستان جنگ چریکی در مقابلش این عمل انجام شد با مصرف کم با هزینه کم صورت میگیره و صلح به وجود و جنایت و جرم کم میشه. اما این تو اسلحه استعمالش در افغانستان از تشخصات از این محیط آلوده میسره، نسلان مادرها نوزادهایشان ناقص برمه و اعصابهایشان نارام و بالاخره و شما خود میدید که یک مملکت کاملا نشت نابود میشه و منحصر برای مملکت هم نمیمونه کل جهان تدبیر میکنه. تشکر از اینکه به ما وقت سلامت به شما از تلویزیون میشنم. تشکر نظریتان. What he's saying is that these bombs and the use of these bombs is actually very injurious to the earth. Okay? Did I turn this off? Okay. So it's not good for the earth and it deteriorates the quality of earth. It actually hurts humanity at large. Absolutely. Here, we'll... 1 second, we'll put you on hold. I mean, this is obvious. I mean, we've seen many countries that deal with the consequences of warfare generations afterwards. I mean, Vietnam is still suffering tremendously from the Agent Orange and some of the weaponry that was used. I mean, I think Afghanistan, you know, when this war is finally over, is going to be suffering decades and decades for the depleted uranium that's in the weapons. So let's go ahead and take this call. Hello, salam alaikum. Afghanistan television. Okay. We lost him, but yeah, that's okay. Okay. Yes, when I was in Russia, I was told that they do not accept any imports from Afghanistan because the Russian government has determined that
all of the imports, fruits and stuff, were poisoned because of the bombing of the Americans. Yeah, yeah. افغانستان تلویزیون بفرمایید سید. بله سید بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ کارتون خوب؟ سلامت باشین. شما خوب هستین؟ تشکر. دکتر سید نیک؟ بله سید. نیک کامرانی. آقای کامرانی تشکر از برنامه زیبایتان. واقعیت که در کلام اول بگویم که امی احساس دوری از وطن کم می شود که می بینیم کم زیاد وطن میاد. دومی که مطلب جالب رو امروز انتخاب کنیم در مورد امی عملات سازی هوایی امریکا بود. وقت که در انجام کار خود بسیار جگرخون شدیم چون من چی بدانم که لازم بود نبود، چون در یکی از برنامه‌های جزیره امریکا تماشا کردم. یکی از بحثاب می اکسپرتیز نایکم چی بگویم اکسپرتیز میگیم شما گفت که مثل است که از یک شاتگن در مقابل یک اشعه استفاده کنید. یعنی خود از یام میگه که لازم نبود که این چیزی در افغانستان استفاده میشد و از این با جگرخون شدیم و دیگه و تلویزیون افغانستان دیدیم که تلفات ملکی نداشته، چون من بعض مصاحبه‌ای که خبرنگارا در خود محل دفتر بودن و دیدم مردم خوش بودن. دیگه من نمی‌فهمم که ما شما چی نتیجه بگیرید دکتر صاحب، که کار خوب صورت گرفت یا کار بد صورت گرفت. تشکر قربان. He wants to know whether this bombing was useful or it was not. به نظر ما این یک اشتباه بسیار بزرگ بود که حکومت امریکا کرد به مقابل مردم افغانستان و حکومت افغانستان. یک جنایت بود، حماقت بود، جنایت بود و ما بسیار مخالفش هستیم. ببخشید. افغانستان تلویزیون بفرمایید سید. بله سلام علیکم دکتر. سلام علیکم سید. ببخشید دکتر صاحب فرایدین هستم از ویجیلیات ماست گرفتیم به زحمت هستیم شما را. برنامه شما را تعقیب کرد، بسیار موضوع جالب بود. و نظر من یک نظر دارم. نظر من این است که کسایی که در اون محل زندگی میکنند، در اون قضیه‌ای که بم بالایشان رسیده، بسیار که مهم است نظری از اون مردم بسیار مهم است. آیا از این بم استقبال میکنه یا از این بم خفه شدن. به نظر من کسایی که در اونجا زندگی میکنن چندین سال است که خانه و قریه و کل زندگی خود از اونجا ایلا کرده به خاطر این مردم های آیسیس و اون مردایشان از بسیار حتی سر بریدن به دارد چندین دفعه گفتن که با تعداد زن و دختری که در خانهتان من شما باید بیرق به سر خانهتان بالا کنیم که ما بیاییم دخترها را بگیریم. ما بسیار حالتشان بسیار و مردم خراب است. پس تو آمده است مثل آیسیس. ایناله ما شما یا آقای آیسیس یا شما یا کسای دیگر دوستا و وطندارای ما که در خارج شدیم در امریکا شدیم بدون از اینکه حالتی همون وطندارای خود را درک کنیم که همون مردم چه قسم حالت دارن او را میاییم تطبیق میکنیم این بمبه. به نظرم وقتی که اون مردم با امرای هر درامشون که تماس گرفتن ما بسیار خوش شدن، گفتن که تشکری کردن، گفتن ما بسیار تشکری میکنیم از امریکا که قسم بام انداختن به خاطر چی که آیسیس هم میکشن. آیسیس کدام مردم اکثر مردم های با شما کال زنگ میزنه میگه این بام بسر مردم بیچاره افغانستان انداختن، در حالی که در تعداد 95 نفر که به این رسانه‌ها گفتن که کشته شده از مردم آیسیس 60 نفرشان پاکستانی بوده، دیگه 20 چند نفرشان ازبکستانی و چچنیایی و این مردم ها بوده. اون مردم های از کامل مردم خوشیما را در مناسباتی یک چین نمی‌کشن. امریکا آمده در از اونها بم انداخته و لانای ازاره که در گرمانه رایشان در حساب نظامی گفتن که 5 سال یا 7 سال 8 سال بسیار تشکر قربان. تشکر. افغانستان تلویزیون بفرمایید سید. بله بفرمایید. دکتر صاحب سلام علیکم. سلام علیکم. خدا من خوب باشه. خیر. دکتر محترم راجع به مسئله که این جنایتی که امریکایی مرتکب شده در کدام مملکت امریکا این جنایت مرتکب
میکنه که مثلا این خوب است، این بد است، این شده، این تشکر شده. هم دکتر محترم طفل نمیشناسه، ریش سفید نمیشناسه، بیگناه نمیشناسه، باگناه نمیشناسه. در اون محلی که افتیده امروز اینا نمیگذارن که مثلا برن از فیلم برداری از نزدیک شوه که چقدر نفر اونجا از بین رفته. ولی این بهانه امریکا به این خاطر داعش پیدا کرده. داعش دوست امریکاست، داعش از خود امریکاست و به همین خاطر پیش کرده که به این بهانه بره در هر جای بمباردمان کنه. اگر اینا تمام اعاشه خود، تمام اکمالات خود از داعش قطع کنه، داعش هیچ چیز نیست. داعش یعنی امریکا، داعش یعنی ملل متحد، داعش یعنی ضد مسلمانای جهان. هر چی که شما تعبیر میکنین و مسئله خود شماست، مسئله دیگه. تشکر سر. به اندازه بی‌غیرت هستن که از بم تاریخ میکنن، دیگه تشکر میکنن که دیگه ما باید تشکر به این خود که در خانه گرم و نرم خود زیر ایر کندیشن ها شیشتیم، شرم هم نمیکنیم، خجالت هم نمیکشیم و از دولت امریکا تشکر میکنیم. از دولت امریکا یک دولت جانی، خیانتکار و تمام جهان. اولین جرم امریکا از برای خدا 50 سال پیشتر، 55 سال پیشتر در ژاپن اینا بم اتم استعمال نکردن. کدام مملکت دیگه بم اتم تا استعمال کرده که اینا کردن؟ دفاع میکنه از دولت امریکا، از سوکر جانی خیانتکار در روی جهان کسی نیست. وقت شما رو میگیرم. خداحافظ، سلام علیکم. تشکر. الو ببخشید سر، بفرمایید. افغانستان تلویزیون. بفرمایید. بله صدا رو میشنوید؟ بله صدای شما در تلویزیون است. میاله. سلام علیکم دکتر صاحب. سلام علیکم. خوب، تشکر. شما خوب هستین؟ بین میشه دکتر صاحب یک سوال پیدا میشه که اگر شما جواب بدین که وقتی که یک بم داشته در یک جای او خود تمام حشرات و نباتات و انسان و کل از بین میبره. اینا یا چطور حساب کردن که مثلا 12 نفر بود، 20 نفر بود، 40 نفر بود، یا یکی چینایی بود، پاکستانی بود، یا از کدام طایفه بدن، یا او را چطور تشخیص کردن؟ یعنی وزن میشه بگن دیبن دیگه. او نمی یک سوال است اگر شما میره جواب بدین یا کریس. یکی یک سوال است که چطور اونجا کس مانده بود حساب کردن. تشکر بسیار زیاد. خواهش میکنم. خداحافظ. All right, there are two important questions, Chris. Mm-hmm. One of the gentlemen said that the United States bombing was welcomed because it killed ISIS, and these ISIS people were very ferocious. They went to this town and they killed the local residents. Right. Okay. Right. And last question by this lady. She wants to know how they know who was killed, right? You know, and who observed. Yeah. My point is that most of the announcement by the Western press and by the U.S. government are all political. They lie. They want to justify themselves, and that's what the problem is here. The best report is here in the Los Angeles Times, where they cited the person who was on the scene, an Afghan, and they mentioned his name and they talked to him on the phone, and he said 19 people were killed. Okay. Nevertheless, you see, also the argument was that these people were so bad that it was good that they were killed because they were very bad to the local population. But the point is, why throw this bomb? What are the other alternatives? The Afghan government has 350,000 soldiers. Why couldn't they send 1,000 soldiers to capture these people? Why this kind of bomb? Because this bomb is not only killing everything, all of the people, women, children, insects, and so forth, but also it destroys the soil and the environment. Well, okay. First point of, was this bombing useful? I mean,
to think that killing other people is a tactic to be used is just insanity. But let's think about it like this. Okay, how can you tell me, okay, so the people are caught up on, well, this was ISIS, these are bad people. Really? Do you know that? Do you know every single person that was killed there and exactly who they were and what their mental thinking was and that they deserved to be exterminated? Do you really know that? Of course not. We're just told by the government these are bad guys, they deserve to be killed. I don't accept that. Second of all, okay, you kill one of these guys. What happens? Now, every person that he knows, all his family members are enraged. Their son, their daughter was just blasted to hell from this bomb. You're creating 5 more people that are now going to adopt that ideology, that are now going to want us to get arms and fight with ISIS because their family members, their friends were just killed. War. They will take revenge. Yeah, violence just begets more violence. This is no way to approach and solve things, but what the United States is trying to do is trying to force its way upon the Middle East. It's trying to take things that don't rightfully belong to them. And the only way you can do that is with violence because, this is just how it works. ببخشید در اخبار که ما خواندم میگن که به خاطر که یک عسکر امریکایی در این منطقه کشته شده بود به او خاطر انتقام از این عسکر گرفتن بام انداختن. از خاطر یک عسکر این کار نکردن. خیلی بام چند ماه میشه که این بام آورده بودن در افغانستان. دیگه در فیسبوک از شما سوال کردن مکیجان زوری که بعد از انداختن از این بام در سیاست افغانستان کدام تغییر میایه یا نه؟ بعد از انداختن از این بام سیاست افغانستان تغییر میکنه؟ نه. افغانستان سیاست نداره. حکومت افغانستان سیاست نداره. حکومت افغانستان چیزی که امریکایی‌ها بکنن اون رو قبول میکنن. اگر حکومت افغانستان راضی با مردم افغانستان و مملکت افغانستان یک لایلتی می داشت، اینا این کار خودشان میکردن، خودشان میرفتن در قریه یک 100 نفر یا 200 نفر عرب که در اونجا اونا را از افغانستان میکشیدن. حاجت به اینه بود که یک بام در افغانستان انداخته شود. از اون خاطر بسیار جای تأسف است. سوالی که مکیجان کرده سوال بسیار مهم است. رول حکومت افغانستان چی است اینجا؟ راجع به این مسئله دکتر غنی چی گفته؟ دکتر عبدالله چی گفته؟ اونا چی مسئولیت دارن راجع به این موضوع که در افغانستان یک بام افتیده؟ این بام یک مسئله خرد نیست. یک مسئله بسیار بزرگ است. برای که این بام بسیار زیاد بزرگ است. بزرگترین بام بام حکومت امریکاست. بزرگترین بام است و برای دفعه اول استعمال شده در تاریخ. قبل از او بزرگترین بام اتمیک بام بود. این بام دوم از بعد اتمیک بام. یعنی تاثیر از این مثل اتمیک بام است سر مردم و سر اراضی و سر زمین افغانستان. یعنی زمین افغانستان در جایی که بام افتیده خراب شده، در اونجا زراعت نمیشه، در اونجا دیگه کار چیزی شده نمیتونه، در اونجا مردم زندگی کرده نمیتونن. یک خیانت بسیار بزرگ است که امریکا کرده و یک خیانت بسیار بزرگ است که خود حکومت افغانستان ممانعت نکرده. باید اینا اجازه نمیدادن که در افغانستان یک بام انداخته میشد. Don't you think that the government of Afghanistan should have objected to this plan of dropping this bomb, this huge bomb? Of course, but you know what? Even if they did object, what are they going to do? I mean, we know the United States is the one running the show here. I don't think they really can do anything about it. They could resign. I don't think... As an individual, they could resign. True, yeah. I just don't think that there's... I mean, you got to think about the Afghan government. رئیس افغانستان و دکتر عبدالله استعفا کنن. اینا از مملکت محافظت کرده نمیتونن. Well, I think what we would want to see ideally is a mass number of people in the Afghan government saying no. But the whole problem is they were supported by the Americans. They're there because of Americans. They are like the right-hand men of America. So it doesn't really make any sense for us to say that, why don't they do this? I mean, of course, that's the right thing to do, but they're there to support American policies. That's why they got to that position.
و جای بسیار تأسف است که مامورین حکومت افغانستان چیزی نمیگویند، مردم کابل چیزی نمیگویند، چون در کابل نفتیده، در قریه در ننگرها رفتیده و مردم چوب هستند و کسایی که فکر میکنند که باز مردم خوش هستند، این گپ امریکایی هست، این مطبوعات امریکایی هست که گپ ددان مردم میپرتند. مردم افغانستان خوش نیستند، هیچ مردم افغانستان خوش نیستند که چه کار شده. یک خیانت بسیار بزرگ است به هیومانیتی. این باید امریکایی ها بفهمند و یک مسئولیت دارن. این کار امریکایی ها کردن، اما با مقابل خود امریکایی ها راجع به این مسئله باز بسیار جا تبصره میشه، باز مردم اتاشا در امریکا مظاهره کنند به مقابل این حرکت. Don't you think that it's possible that Americans might demonstrate against this bomb, dropping of this bomb? I mean, looking at the headlines from CNN today, I don't even see it in the news anymore. I think that America's attention, like we were saying, it took almost a nuclear weapon just for people in America to even pay attention to this war. So I think that we're going to forget about it. When American soldiers start showing up dead, then maybe Americans will pay attention. But right now, the media is all focused on Syria and other countries. So I think this is going to be out of the news in maybe a couple days. So we just covered the news for 2 days. That's, yeah, I mean, we're already seeing it. Front page of CNN, they're talking about a Trump protest, and it's just more things about Trump, but nothing to do with Afghanistan. So another couple hundred people killed, and nobody really blinks an eye, unfortunately. But there was also damage to the soil. Oh, yeah. I mean, just the devastation that we're seeing day in and day out is nobody's here knows or understands or unfortunately cares. خب به هر صورت افغانستان طرف جان بفرمایید. سلام پروفسور صاحب. سلام علیکم. پروفسور صاحب، من میخواستم که شما پرسان کنم بعضی از افغانایی که بسیار خوشحال هستند که در سر افغانستان در یک جایی در یک قریه بم انداخته شده، امی تاثیرات از این بم سر مردم چی است، سر محیط زیست چی است بکرده اول، و دوم گروه داعش اقرار بزرگ است، اقرار قوی است که اینا مادر بم خودم اندازن. عالمی شما به من بگید پدر بم از چی است؟ بمشان با اتم بم است که دیگر با اتم بم خود سر افغانستان استفاده میکنن. این بسیار جای تاسف است که امریکا یک سوپر پاور این کار به خاطر یک اسکر خود میکنه، این کار به خاطر انتقام یک اسکر خود میکنه. در بی بی سی، در سی این این گفار زدن. دکتر شما سر مسئله ازی که همی بمی که یورانیوم داره یا هر چیزی که داره توصیاتش سر مردم چی است، سر محیط زیست چی است، سر زمین همین در گفت بزنید. بسیار زیاد تشکر از برنامه فوق‌العاده تلویزیون افغانستان. Hello Chris, thank you so much that you're talking about Afghanistan. What happened to your show? I was waiting for your show Thursday. Yeah, sorry, I know I've been so busy with doing a bunch of different projects, but I'll be back on the air soon. Thank you so much for watching, and hey, you know, somebody's got to talk about this. CNN's not going to do it, so we're going to talk about it. So are you going to be, are you going to have your show on Thursday, this coming Thursday or no? Yeah, I think I'm having to reschedule. I might be on in later in the days, but we'll announce it pretty shortly. تشکر خوب از کامنت شما. اول ما به شما عرض کنم که به منطق من هیچ افغان خوش نیست به این کار که شده، این بم کفتیده. باز افغانایی که گفتن که این مردم آیسیس در اونجا بسیار قاتل بدن و بسیار مضر بدن، این یک پروپاگاند امریکا و مطبوعات امریکاست و حکومت امریکاست. اینقدر دروغ میگن صاحب که هیچ باور شما نمیاد. تمام مردم افغانستان که خبر شدن از این گپ متاثر هستند به اینکه با مملکتشان که یک بام بزرگ افتیده، متاثر هستند به اینکه مردم کشته شده. ما نمیفهمیم که کدام مردم کشته شده، چنانچه خانم پیشتر تلفن کرد و همین سوال بالا کرد که کی کشته شده.
این معلومات ما گرفته نمیتونیم. اما هست که یک عسکر، یک منصبدار که در منطقه بوده، او امرای لاسنستان تلفنی حرف زده و در تلفن گفته که 19 نفر کشته شده بود. خب 19 نفر کشته شده بود، تعدادش بسیار زیاد کم است و مقابل یک بام و جا بسیار تأسف است که حکومت امریکا یک بام انداخته و این بام یعنی یک مزرترین بام دنیاست. ببخشید. بفرمایید سید. افغانستان تلویزیون بفرمایید. بله سید. دکتر سید وزیر دکتر. لطف میکنید. بله. من گوش میکنم گفتن. شما در تلویزیون هستید. میشنوید؟ بله بله. درود بفرستم به دوست گرامی شما که در کنار شما شیشته. البته روی اجندای صحبت شما به عنوان یک انسان دانشمند احساس مسئولیت داریم در قضایای مشکلات افغانستان. ما شما را ستایش میکنم. تشکر. منظور ما آقای پروفسور محترم، باید ما در قضایای جنایت امریکا در افغانستان بی تفاوت نمانیم. به این عنوان که امریکایی‌ها با بانجویی طالب و داعش و چکچکی‌های دلاری پشاور مجاهدین و سرانجام کشور اشغال کرد. کشور را به طرف نابودی معنویت‌ها و زیربناهای اقتصادیش کاملا تاراج کرد و گزینه دیگر امروز به نام داعش بم‌ها را در حقیقت بالای ملت افغانستان و هم در منطقه‌ای که مردمی مناطق پشتون نشینی که اونها سالها درآمدشان در یک سال $100 $150 هم نیست. خود شما خوبتر و بهتر می‌دانید. بله. هر که بام ریختن در کشور ما یا امریکا را ستایش میکنه، ما اونا را به عنوان انسان‌هایی که یک وحشیای درنده و یک مرتجع خائن و یک جنایتکار ما خودم از زبانم مخاطب قرارش میدم. جنایت امریکا نابخشودنی است. ما باید به هر کدام ما مسئولیت داریم. ببینید یک سرباز امریکایی اگر کشته بشود، تماما روزنامه‌های فاکس، نیویورک تایم، نیویورک پست، CNN، البته شبکه‌های فاشیستی، اینها شبکه‌های فاشیستی هستند. اینها جهان قتل عام میکنن و دفتر شیطانی ملل متحد، یعنی دفتر قاتل جهان که در نیویورک است، اینها چگونه پاسخ نمیدن و خاموش نشستن. تأثیر جنگ، تأثیر بم خوبتر بهتر میدانیم که صدها سال بیشتر زهر ازی و رادیاکتیو ازی در کشور ما باقی میمونه. انسانی که با دنیا با وجود میاد اصلا کرد، دیوانه، مریض و یک جامعه پر از مصیبت بار بر کشور ما با وجود میاد. متاسفانه حکومت افغانستان نیست، این مستعمره های امریکا هست. این ما حکومت نمیدانیم، دولت افغانستان دولت مستعمره هست. همین مستعمره قوای ناتوری جوابگر است که افغانستان به طرف بنبسته های قومی، زبانی، سمتی و تمام مشکلات افغانستان تشنج واقعیت بیانگر است. ما در دوره مرحوم دکتر نجیب در کشور به صدها هزار، البته مبالغه نشود، و ده هزار فابریکاهای نساجی و سمنت غوری و جیلی پریس سمنت غوری و صنعت‌های دستی و چاقوسازی و گیلمبافی و جوالسازی و چرمسازی و بلالی و یک کشوری که خودکفا تاجر نیمه بودیم که تا جرابسازی و صنعت دستی هموطنهای هزارگی در افغانستان بالخصوص این قوم شریف هزاره. اما با رفتن سبقت‌الله مداری و براندین ربانی و گلبدین راکتیار و آقای کدزای مداری پایدوی اوتلی، اون کشور به چی تشنج بدبختی امریکا کشانید. این راکت هم که استفاده کرد، خریدار راکت تیز کردن یا مانور نظامی جنگی خود در جهان ساده ساخت که راکت ما $80 است و یک تعداد قوم بی‌صاحب، یک تعداد ملت بی‌هویت را پیدا کردیم، بالایش ریختیم. سرانجام خریدار از این بم کیست؟ آخرین بارش باز عربستان سعودی بالای بم هم خریداری میکنه، بالاش نوشته میکنه یا الله یا محمد. همین قسم که تیاره 16 خریداری میکنه، راکت های
پیشرفت‌های آمریکا را خریداری میکنه، سالانه صدها میلیارد دلار برای ملت عمان میریزن. همین قسم روسیه ایران راکت از کره شمالی خریداری میکنه، براش نوشته میکنه یا حسین یا علی. دستاورد کشورهای اسلامی شرایط جنگ را امریکا پیشکش میکنه یا روسیه، میدانهای نبرد جنگ خونین اشتغال امریکا و انگلیس و روسیه، البته پروژه جنگیش کشورهای اسلامی است. ما در کشور اسلامی چیزی به نام صنعت و معنویت در بدست نداریم امروز. فقط در دیسته میسازیم، یکی من سنی یکی شیعه. شما شاهد صنعتین که هفته پیشتر راکت را بالای چندین راکت را بالای سوریه پرتاپ کرد. اولین کشوری که اونجا خانه خدا ساخته، ما اصلا خانه خدا نمیگم، خانه شیطانت اونجاست. اونجا ساخته همین کشور عربستان سعودی سردار کرد و زنده باد آقای کرام که این کشور جنایتکار سوریه را بام ریختی. بنابراین ما با این روش کجا رفتیم دکتر سید محترم، با تاسف و با دریخ که میشنید برفای من. تشکر از ما خلاص میکنم، یعنی نقطه دیگر ما خلاص میکنم که دکتر سید محترم هر کدام ما وظیفه داریم جنایت فاشisتی حکومت پینانی دولت پینانی امریکا را باید ما بکوبیم، در قضایای سیاسی افغانستان بی تفاوت نمانیم. افغانستان در نبرد جنگ‌های خونین نیابتی مابین روسیه، پروژه های ساختار دایسازی زیر چتر اسلام با کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله ما مسلمان هستیم جهاد میکنیم. جهاد همه این فاشیست‌های جهاد در افغانستان علیه حکومت مرحوم دکتر نجیب سرانجامش همین داعشی ها اما همال کاری که جهادی‌های چکچکای دولتی در افغانستان میکردن، عسکر رو سرمنصب میسوزاندن، همین کار را طالب هم کرد، داعش هم کرد. این پروژه های امریکا هست در اونجا که معنویت است، انسانیت است، پروژه هست، عقل است، خیرت است، دانش است. سرانجام امریکا از بیخ بنیاد انفجار میکرد، زمینه اشغال همین وابیای سعودی، این چهره‌های مفخور و مزدوری با این شال و با این عیاشی بدمستیشون در دبی، قطر، ابوظبی، 300 میلیون امریکا کشتی‌های تحت‌البری، جنایت پستگریشون در کشورها هستن. تماما ریشه‌های اسلام بر بتیشش میزنن. این عربای خونخور است، مسجد سازی، مدرسه‌های اسلام، دانشگاه اسلام و قرآن فقط جز خرسازی، مرکزسازی و مردم ما دیگر تئوری جدید نیست. من شما تشکر سپاسگزاری میکنم. تشکر. بسیار تشکر از تبصره شما. احساس برادر که ما شما باید تفریق کنیم بین سیاست حکومت امریکا و مردم امریکا. براستی به شما بگم که مردم امریکا در امریکا من زندگی میکنم، من معلومات دارم که مردم امریکا بسیار مخالف جنگ امریکا در افغانستان هستند، بسیار زیاد مخالف هستند. اما بدبختانه حکومت امریکا و باز اشخاصی که در شق سیاست، سکیوریتی دسترس داره، اینا بسیار اشخاص سکند ریت هستند. اینا نه علوم سیاسی را میفهمند نه علوم اقتصاد را میفهمند. اینا کسایی که در علوم سیاسی و اقتصاد ناکام ماندن در شق سکیوریتی میرن و علمی نظریات از اوناست که حکومت امریکا گمراه شده، به کلی گمراه شده. آقای خلیلزاد از جمله از این نفراست. بر صورت ما به شما عرض کنم که در دنیا مردم باید آواز خود بلند کنند، چنانچه شما گفتین که شما آواز خود بلند کردین. مردم کابل باید مظاهره کنند. مردم کابل، مسئولین یونیورسیتی، اینا باید مظاهره کنند، اظهار نظر کنند، مخالفت خود نشان بدن با حکومت امریکا. یعنی چوب نباشن. وقتی که چوب باشین، خاموش باشین، معنیش است که مردم قبول میکنن این کارا را، اما مردم قبول نمیکنن. بازم به شما عرض کنم برادر که امی بامی که امریکایی‌ها انداختن، این از خاطر یک عسکر خود ننداخته بودن. این بم اصلا چند ماه پیش قبل از انتخابات ترامپ این بم جنرال نیکلسن درخواستی کرده بود و این برش فرستاده شده بود. این فیصله این جنرال احمق است. بر صورت اینا رو من به شما عرض کنم که
مردم افغانستان از این رقم به ما نمیترسن و اگر اینا از خاطر ترس، از خاطر از اینکه این تاثیر میکنه سر دیگرها، تاثیر میکنه سر نورد کوریا، تاثیر میکنه سر ایران، تاثیر میکنه سر چین، تاثیر میکنه سر روسیه، تاثیر نمیکنه. حالا مردم دیگه بعد از این ترس ندارن، چنانچه دیده میشه که مردم حاضر هستند که جان خود قربان کنن از خاطر مسئله حق و حق بینی و اینا نتونستن، نه امریکا و نه اروپایی نتونستن که مثلا آرامی در دنیا به وجود بیارن. در هر مملکتشان یک مشکلات است و این مشکلات این خود از اینا خلق کرده. برای از اینکه مردم بستور رسیده، مردم بالاخره به این نتیجه رسیدن که اینا حیات خود از دست میتن و میرن یک بمند یک جای میکفارن که یک چند نفر رو بکشن. این رادیکالایزیشن رو میگن و این رادیکالایزیشن خود اروپایی ها و امریکایی ها به وجود آوردن و برای از اینکه این حرکت از بین بره اینا باید سیاست خود تغییر بدن، مردم استثمار نکنن، مردم نکشن، ممالکشان نگیرن، کوشش نکنن که مواد مهم زراعتی و دیگه سامان مواد چیز حربی و چیزها از این ممالک مفت نکشن. یک مشکلات است که بسیار بزرگ است و این به سوی بالا، به سوی وایت هاوس باید فهمانده شود. دیگه من نمیفهم که ترامپ این کار در سوریه کرد و در افغانستان کرد و فکر میکنم این از خاطر کرد که دیگه ممالک بترسانه، اما گمان نمیکنم اون کار بده. چنانچه نورد کوریا اعلان کرده که ما حاضر هستیم که امریکا را جنگ کنیم و یک بسیار خطرناک است برای دنیا. دیگه من نمیفهم که چی وقت امریکایا وارد از این مسائل میشن و باید بفهمون که از زور کار گرفته نمیشه. استعمال زور یک مسئله اسبق است. بفرمایید سید، افغانستان تلویزیون. آقای کامرانی، دکتر صاحب محترم، سلام علیکم سید. سلام علیکم برادر. نباشین، خواستم همراه شما یک دو کلمه ما صحبت داشته باشم. اگر چی از سطح و سویز ما بلند است که راجع به ازی صحبت کنیم که این دام چیزی را که معلومات نداریم یا حرفی را که نمیفهمیم تفسیر کردن خوش ندارم، چیزی را که نفهمیم. خب از این چهار طرف و تجاربی که خود ما داریم و شنیدیم و دیدیم، اولا همین شخصیت ترامپ شما ببینیم ما پیش خود مجسم بسازیم که در این مدت اگر مطبوعات راجع به شخصیتی از این دروغ بود و شکل لایف صحبت‌های یعنی پوچی از این آدم و حرکات و بیادبی‌های از این فرد خود اونه میبینیم در این صفحه‌های تلویزیون پنهان شده نمیتونن. شما ببینیم باز هم عوامل بی اهمیت ترامپ در امریکا اصلا قابل اجرا نبود و اجرا هم نشد. در قسمت این مسائل بیمه، مهاجرت، حتی یک قاضی لوکال نوعی و منطقه‌ای عوامل از رو باطل و جواب رد داد. این شخص خود بسیار ناتوان و ضعیف فکر میکنه و همینطور کشورهای را پیدا میکنه، بی‌صاحب را، جنگ زده را، بیچاره بینوای سوری را که همراه تمام جهان در جنگ است. شما ببینید که چهار طرف جهان یعنی وهابی‌های لعنتی لشکر جمع میکنن و برای چوری سوریه میبرن اونجا که بریم قبر زینب خراب کنیم و ولی اگه بفهمیم خود داریم عربستان سعودی بی پدر مادر خداوندی را لعنت کنن. اوشب شما دیدیم که در بین تمام همین کشورهای اروپایی یک همین مرد وزیر خارجی از هم رای چلتار خود ششته بود از اینکه لفظ آوان میکنه در سوریه و در عراق و
در لیبی انسان ها را میکشد. خب کل فساد و فتنه زیر پای عربستان هستند. اگرچه عملی که بالای همه قاتلا و نامردای طالب داعش اگر انجام شده اونا از بین رفته باشند، خب اونا هم نامرد هستند و خود از ترامپ هم یک انسان نامعقول و نامرد است. خوب است همین جواب از او را میتونه آدم بده. اما بعضی وقتا انسان اینطور فکر میکنه که مثلا کسی مثل کرزی این عمل محکوم میکنه. خب کرزی یک دیوانه معلوم الحالی است که برای اینجا شیشته عقل خود از دست داده، عقل هم تو نداشت. او چی است؟ خود دوست ملت و مردم افغانستان نیست. ما اینطور پیش خود تصور میکنه که حتما امریکا کار خوبی کرده، چون کرزی یک دیوانه است. او هیچ وقت دوست مردم افغانستان نبوده. او حق هم نداره که برای امریکا گپ بزنه. ما و شما که گپ بزنیم حق ماست. او آورده از روی جاده‌های کویتا آوردم رئیس جمهور ساختم. باز دومانی وزیر دفاع خلق رفته ما را شما رو دیدید با خاطر خوشخدمتی و رفاقت صدای خود بلند میکنه که ما بله این موضوع را هماهنگ و سراهنگ ساخته بودیم. خدا و بسته یک یمه خبر بشته بوده باشه که همین بند چی وقت افتاد، غیر از اینکه از طریق همین استانکزی و نمیفهمم بوزی و ایزی یا هیچ خبر نداره. امریکا از یا سوال نمیکنه، پرسان نمیکنه، هر کار که دلش خواسته باشه میکنه. بعضی صحبت های دیگه که مردم میکنه محیط زیست، شما افغانستان رو ببینیم بوی گندش دنیا رو ورداشته، یک کشوری که جهان آلوده ساخته، ما اونجا کدام محیط زیستی نداره. من این چند کلمه صحبت های پراکنده داشتم و این نو شروع فیلم هست یا نو بچه سقا و بچه حبیب الله امان است، امان الله چی بلسیان از قدر کشیدم نو شتم سر از یاسر یا جنجال میخوایم جور کنم دیگه. موضوع افغانستان دیگه بیشتر تر از ایسه اگه صحبت کنم باز برادرها آزردن بشه. کل فساد و فتنه شما ببینید که یک کسی بود به نام قادر سگ وزیر دفاع، اولین کشتاری که شروع کردی از دراز از ولایت و زادگاه خود شروع کرد. همین خلقه و پرچمی ها شما ببینید اول میگرد دسترخان و پدر و مادر و اقارب خودم میکشن. آدمی ببینیم با چی خوشحالی احمر و استانکزی و این وزیر دفاع فتح نام داده 3 تا خلطی پرچمی پشتون. از 3 پشتون چقدر خوشحال بودم که ولایت خود رفتم. بازی چه خوب آدم یک زنگه تعصب پیدا میکنه. خود نامد همه ولایتتان از زده اینجا برباد کنیم، باز خوشحالی هم میکنیم که عجب کار شد. و فرمودی شما جناب عالی آقای دکتر قدم شما درست تعلیف کردیم باید میتونستم خودشان چند تا تیاره رو ببرم همون منطقه رو باز کنم یا اساکر خود روان کنم. دیگه لازم نبود که ترامپ به خود میخواه هتلر زمان بسازه و خود بپندانه که من این رقم هستم. بابا تو زور به 4 تا مهاجر نرسید، 4 تا مهاجر گفتی این رقم کنی کس با گفتت نکده. حالا تو آمدی همونطور یک برمی رو مندازی که تا حالی نه روش انداخته نه هیچ کسی از روی استعمال نکده. درست از این قسمت باید محکوم شود. ولی اگر این نتیجه خوب داده و واقعیتی دایشی ها مردن که ما میگم همین عظیم بدترترهایش پرسته که خداوند یاره در غزت خود گرفتار کنه. شما ببینیم که یا چیوالا مندازن یک دیوانه میره در دیوانزن یک کابل 100-200 نفر هستن میکشه و زخمی میسازه یا میره در شفاخانه 400 بستر بهترین آدم های ما. یا باز فکر میکنم من اونجا پایگاه ابوبکر بغدادی را جور کردم و زنای مردم رو میبرم و اونمو پدرنالتی دارم. اگر این کارا رو میخواه از بین ببره که زنده باشه امریکا در غیر از او نظر هر کس پیش ما محترم است. ببینیم که بعدا چی خواهد کرد. ولی اعمالی را که یه آدم انجام میده ترامپ این قابل قبول نیست. یک آدم لچک بوده، یک کسی بوده که اونجا دیدیم قمارخانه داشته، زنها را در روی سرک آزار داره، کل گندگی از این برآمده سعیدی کدام آدم درست و حسابی نیست، یک معامله‌گر است. از این نظر این محکوم است چون کارهایی که میکنه خب یعنی فکر میکنم همین وزیرها و 4 طرف وزیر رو ببینیم یک کسی مثل همین کرزی و غنیزه که یه از کدام حزب نداشت مبارزی سیاسی رو نکرده بودن هرگی هم از روی سرک پیدا شده. ولی به این طور یک شخص لازم نیست که کشور ما را اجازه شه و دستی ازی بتر چون شخص نادان است. ما این رو محکوم میکنیم. از وقتی که داریم بسیار تشکر. با همکارتان هم از طرف ما سلام بگوییم. بسیار تشکر میکنم آقای محترم و از تحلیل‌های خوبی که شما همیشه میکنیم. من همیشه بیننده و یک شنونده هستم که صحبت‌های همون ملایم و آرام و مظلومانه و معقولتان همیشه خوش دارم که
من بشنوم و کمتر صحبت کنم. بسیار تشکر از اینکه با خانم عزیزتان، خانم سریع شما همکاری میکنه. کاش که وقتر می آمدیم، در گذشته ها می بودیم در تلویزیون ها. خب حالا کم دیر آید درست آید. بسیار تشکر. تشکر برادر. He had criticism of the whole system. یک چیز دوام که من زیادتر تبصره کنم راجع به می تبصره شما، همین رول حکومت عربستان. این مملکت بدبخت یک تعداد زیاد مدرسه را در پاکستان پول میده، بودجه میده و این مدرسه اسلامی اصلا مدرسه اسلامی نیست. این مدرسه است که اطفال تربیه میکنن به مقابل دیگه مردم، یعنی تربیه میکنن که شما مسلمان هستین و قرآن بخوانین و هر کس که مسلمان است او را بکشین. چنانچه اشخاص از این مدرسه اینا روان میکنن در داخل افغانستان. در این ظرف 17 سال گذشته میکنه کردن و بم این چیزها در جانشان داخل میکنن و اینا خودم انفجار میدن. یک خیانت بسیار زیاد بزرگ است که اطفال خود جوان نمیفهمن معنای از این کاره. با اونا گفتم میشه که شما این کار رو بکنین و به جنت میرین. ثبوت هم ندارن که جنت هست یا نیست. دیگه این یک خیانت بسیار بزرگ است که عربستان به مقابل بشریت میکنه و این یک کار شد در پاکستان، توسط پاکستان در افغانستان و پاکستانی هم از این سوء استفاده میکنن از خاطر بودجه که برشون داده میشه. اینا به صدها مدرسه ساختند و این مدرسه باید مسدود شود. بعضی که این مدرسه اسلام دست نمیده، اینا تنفر دست میده، دشمنی دست میده و این بشریت یک خیانت است. به این حساب این تمام چیزایی که شما راجع به عربستان گفتین بالکل صحیح است، اما این یک قسمت خیانت عربستان در افغانستان توسط مدرسه‌های پاکستانی یک خیانت بسیار بزرگ بود و است. برای از اینکه امریکایی‌ها نمیفهمیدن که انفجار کی میته، خیالشون که انفجار طالبان میته، باز به مقابل هر انفجار ایران میرفتن یک قریه طالب رو بمباردمان میکردن. یعنی خیانت پاکستان میکرد که بچهای مسئولین مدرسه ها روان میکردن به افغانستان و اونا مثلا صدمه میرساندن به قوای امریکایی. باز امریکایی ها نمیفهمیدن که فکر میکنن که طالبان کرده، با اینا میرفتن خریجات طالبان را بمباردمان میکردن و مولندا باز طالبان از خود دفاع میکردن. خب بس این بمی که اینا در افغانستان انداختن، این بم اصلا قبل از انتخابات ترامپ به افغانستان ساده شده بود در وقت اوباما. این کار اصلا کار اوباماست که اوباما اپروف کرده بود که بم فرستاده شود به افغانستان و این عامل از این بم اونمو جنرالی که در افغانستان است نیکلسن، او فیصله کرد که چی وقت پرته و در کجا پرته و او به اندازه احمق بود که اینتلیجنس از او هیچ معلومات نداشت که اونجا کی است، چند نفر است و تاثیر از این بم چی خواهد بود. این بم هیچ تاثیر نداشت، به اصطلاح یعنی یک مسخره‌گری شد. بم انداخته شد، صحیح است، بم بسیار بزرگ صحیح است، اما منظور بم که داعش اینا از بین ببرن این کار نشد. 12 نفر چی است؟ و مقابل 12 نفر یک بم بزرگ که 36 میلیون دلار قیمتش بود اینا انداختن. اینا میتونستن که زیاد نه یک چند صد عسکر افغانی در اونجا روان میکنن که عربا رو میکشیدن. من نمیفهم که دکتر غنی و دکتر عبدالله همراه 350,000 عسکر افغان چی میکنن؟ اونا چی میکنن؟ در کجا هستن؟ در قندوز چرا سقوط کردن؟ حالا مسئله قندوز هم حکومت افغانستان میگه که در روسا دست داشت.
اینا میخوان از گپ بکشن و امریکایی‌ها را بازی بدن و میتن بازی. امریکا بسیار ساده هستن، بسیار احمق هستن، معلومات ندارن راجع به افغانستان. همون نفره که راجع به افغانستان معلومات داشتن از یونیورسیتی نبراسکا کلشان حالا از بین رفتن یا فوت کردن. در وزارت خارجه اینا یک نفر امریکایی نیست که مسئله افغانستان بفهمه، یک کلتور افغانستان بفهمه. و این بم که اینا در ننگرها را انداختن، باعث از این نمیشه که از این بم از این افغانا بترسن. نمیترسن، افغانا ترس ندارن و دیگه ممالک هم ترس ندارن. نورد کوریا ترس نداره، ایران ترس نداره، روسیه ترس نداره، چین ترس نداره. لذا این بم که اینا انداختن یک بم سیاسی بود، منظور سیاسی بود که یک نشان بدن که یک بم بزرگ دارن. اما این بمشان اینقدر بی‌معنا بود، اینقدر به اهمیت بود که یه از اینکه به قوه امریکایی یک کردیت بدن، اینا و قوه خود مسخره ساختن. You know what, Chris, in my view, the dropping of this bomb, it hurt the United States stature because it did not do the damage that they were supposed to do. They missed the place, and yet it was the biggest, the mother of bombs, and it was totally ineffective. Yeah, I mean, we're further hurting this very shaky view that America is out there to do good. I mean, people in America are still buying it that we're out there, you know, doing these wars for freedom and all this nonsense. But around the world, people are just not buying it anymore. Like, why are you doing this? And a question we got on Facebook that I think is also an interesting point that ties into this from Mr. Meyer. He asks, you know, why does America and other powerful countries have the rights to use nuclear bombs, to use these powerful destructive weapons, but other countries like North Korea are not, and they're shunned and they're categorized as evil? But America and all these other countries have nuclear weapons and have used them, yet North Korea is demonized for their nuclear testing. And I think that's very interesting because the United States has used weapons in Afghanistan and other countries that are so highly destructive. This mother of all bombs, cluster bombs, bombs with depleted uranium that not only cause destruction imminently, but periodically thereafter from all the chemical poisoning. So to answer his question, well, it's a complete hypocrisy. There's not this genuine debate about nuclear proliferation or nuclear weapons. This is the fact of the matter. The United States wants the power to do whatever it wants around the world. If other people have nuclear weapons, they're going to have a deterrent. They're going to be able to put their foot down and say, no, you can't invade our country. No, you can't invade our neighbors. But if we're the only ones with the nuclear weapons, then we're calling the shots. We're the one that has the power to do what we want around the world, to hurt other people, to take things that don't belong to us, because we have that power of nuclear weapons. Also, we have the power of this mother of all bombs. Right. And also this bomb. That's a huge bomb. It should be illegal. It's 20,000 pounds. Yeah. It should be illegal. 20,000 pounds. This should be illegal. Yes. But yet, you know, the only debate that we hear in American media and in prominent international media is this debate about nuclear weapons and weapons of countries like North Korea or Iran. But we have these weapons. We have used it. Who's actually used a nuclear bomb? The United States, Hiroshima and Nagasaki. Yet we're so focused on North Korea. It makes no sense. It's not supposed to make sense because it's an irrational hypocrisy. So, but one reason that the bomb was dropped, I guess, is to scare other countries. Scare other countries. It does not have that psychological impact. I wonder. I've been thinking about this, and I'm wondering if it was kind of a test to see what response would be around the world. Because if the Americans don't respond to it, if Americans don't care, then I think that shows our government that, you know what, let's send more troops. Let's escalate this war, because you know what, we just dropped this massive bomb and nobody even really cared. So this is, maybe it's a test to kind of feel out what this situation is in Afghanistan. I don't know. That's just one thought I had on it. Well, my thought is that this is not going to impress the resistance in Afghanistan. The Afghans have asked
and demanded that the United States and NATO force should pull out of Afghanistan. Right. That demand is there regardless of what kind of bombs they use. Yeah. They're not scared. Yeah, no, I mean, we've seen Afghans will not, surrender. They will not back down. Taliban, ISIS, whoever is in Afghanistan. They've been fighting for 17 years. I know. To think that now some big bombs or a redeployment of troops is going to solve things. It's not, because like we said before, if you bomb one person, everyone that person knows is now angry and energized and wants to also join this fight. So yes, it's just going to create more and more violence. Every person that's killed creates 5 enemies. Exactly. Against the United States and the Afghan government. Yeah. Yeah, it's really a shame that because of the act of the government of the United States, many Americans in the future will not be able to go as a tourist to these countries. Because they will be looked at as enemies. Yeah, I mean, there's an extreme demonization of Middle Eastern cultures and countries by the United States. We view that part of the world as just crazy and bloodthirsty. But you know what? I visited the Middle East recently, and the people there, the Arab Palestinians, were some of the nicest people I've ever met. The land is gorgeous. It's such a tragedy to see all of this bloodshed and conflict destroying the Fertile Crescent, right? This is where, the peak of human civilization was. And now it's just being completely obliterated and destroyed. Yeah. Yes, let's see. So برای معلومات بینندگان محترم، همین بامی که سر افغانستان انداخته شده بعد از اتمیک بام، این بزرگترین بام امریکاست که نامزیر mother of all bombs موندن، یعنی مادر تمام بام ها. و این بام در حدود 20,000 پوند وزن داره و قیمتش هم در بیشتر از $30 میلیون است. و این بام در وقت اوباما به افغانستان فرستاده بودن و فیصله استعمال این بام خود همون جنرالی که در کابل است، نیکلسن، او فیصله کرده و نتیجه از این بام بسیار زیاد منفی بوده. غیر از این که زمین و هوای منطقه را خراب ساخته، کدام تاثیر مثبت سر جنگ، سر دشمن، سر منطقه نداشته و حتی تقریبا یک مسخره‌گری شده. دیگه من نمیفهم که ترامپ این جنرال بیکار میسازه یا نمیسازه. و نظری من این نیکلسن باید فوراً فایر کنه و یک شخص هوشیار که در اونجا همراه مردم صلح و صلاح کنه اون رو روان کنه. ادامه جنگ یک کار بالکل غلط است. 17 سال گذشته و هیچ تاثیر مثبت نداشته. In my opinion, Trump should fire that General Nicholson who decided to use this bomb. Okay? And send some other general who was willing to make peace in Afghanistan. Yeah. That's the solution. Well, I think we're going to be very hard-pressed to find a general in the United States military that kind of thinks like that thinks in a peaceful way. The United States has sent so many generals and they all have failed. Yeah. Well, I want to bring this point up. How much did you say that bomb cost, the MOAB? What was the cost on that? $36 million. $36 million. Do you remember when we spoke with Congressman Dana Rohrabacher? Congressman Dana Rohrabacher brought up a great point to us when we interviewed him. And he said, when he was in a meeting, a congressional meeting about Afghanistan, he was listening, and he said, hold on a second, we're talking about millions and billions of dollars. He said, if we just took just half of that and bribed everybody in Afghanistan, if we just took that money and gave it to these people, they would be our friends immediately. There would be no war.
I mean, it's just insane to think that we spend all that money on these bombs, but if we actually use that money to help people, that they wouldn't be friendly to us. But again, it doesn't make sense. It's not supposed to make sense because we're being lied to about the reasons why we're in Afghanistan. What the United States wants is they want to control things. The United States is saying that this war was against ISIS, not against Afghans. Right. But they dropped the bomb in Afghanistan. Yeah, right. Who knows how many Afghans were killed? I'm sure, plenty. So anyway, like I'm saying, it's hard to really discuss these things because there's not a genuine argument going on. There's not a genuine narrative. What the United States is saying isn't reflective of their reality. The United States government is lying, is covering up the fact that they're in Afghanistan, they're in these Middle Eastern countries to control, to implement governments that will abide by American policies. We want governments that will do what we say. And if we don't get that, then we will remove your government. We will attack your country. So it's hard to talk about this in a genuine way without understanding. Well, it's possible for Afghanistan to have a government that's friendly with the United States, but not a puppet of the United States. Right. Well, that's the problem. That's the problem. America's, we want puppet governments. That's what we want. And unfortunately, if your government steps out of line and doesn't do exactly what we want, we're going to take it over. Plus, warfare is just extremely profitable anyway, so why not, It's profitable for who? For American businesses, which, of course, have the most impact in our election cycle. That's who our congressional representatives respond to. They're there to make money for people. So it's just a whole big problem that doesn't look to be solved anytime soon. But we're going to at least try to bring the truth to light and try to help people understand what's really happening. Yes, basically, let me summarize. ما به شما مختصر بگویم که اول ما مخالف از این کار هستیم که یک بام بزرگ سر افغانستان انداختن. افغانستان یک مملکت بیچاره است، یک مملکت بسیار غریب است. در اون منطقه چنانچه یکی از بینندگان اظهار نظر کردن، عایدات مردم از $100 سال کمتر است و اونا فقط زراعت مصروف هستن و همقدر میکنن که نان و خواب پیدا کنن، نان و خشک هم روی چای. و این مردم کشتن از این مردم یک خیانت بسیار بزرگ است به مقابل بشریت. اینال آمدیم سازی که در این قریه این قریه مردم آیسیس بود یا نبود اینم واضح نیست و اگر بوده هم تعداد از اینا بسیار زیاد کم بوده. ببخشید افغانستان طرف بفرمایید بلند گپ بزنید. سلام علیکم دکتر سی؟ بله سی. ببخشید ما دوباره میخواستم یک موضوع را مکررم بی‌احترامی نشه شما مکررم تاکید میکنیم که به خاطر از اینکه برای با ما بالای داعش یا بالای مردم افغانستان ریخت یا منطقه جلال آباد اینا ها هیچ وقت معذرت میخوام اینا هیچ وقت داعش بالاش نمیریزه. ما باز مکررم تاکید میکنم که داعش ساخته خود امریکا است. با این بحث ما باید موافق باشیم. یکی دولتی آقای ترامپ اراده از خودش نداره. دولتی دوستان از پیش سوال من را برش بگویم که دولت امریکا را بیزنس کنترل میکنه، واتر میکنه، کمپانی جنسی میکنه، فاکس میکنه، سی این میکنه، یعنی چیز میکنه، FBI میکنه، CIA اینا را کنترل میکنه. این آقای ترامپ حکومت های امریکا هر کدامش میآید و میره و ملت شریف امریکا را پولهاش با کشورهایی میریزن که اونجا این کمپانی های سلاحفروشی تیس میکنه سرای خودت. مانورهای نظامی خودت باید در منطقه پیاده بکنن. در اینجا نیف کار دارن، روغن کار دارن، طلا کار دارن، آلومینیوم کار دارن، میس کار دارن. اینها سلاحهای رادیواکتیو خود در کشورهایی میریزن که مثل افغانستان یک کشور شما پیشتر یاد کردیم کشوری غریب. ما غریب نبودیم، معذرت میخوایم. ماش میریزم برای از اون ملت مظلومم نیست که ملت قهرمانم. اون ملت شامت داشت، اون ملت شرف داشت، اون ملت غیرت داشت، اون ملت تاریخ کهن داشت.
و انگلیس است که عرب جنایتکارش اونجا فرودگاه‌های ایرپورت‌های در قطر، ابوظبی و بحرین داده. جهان اسلام به هم ریخته، بم‌ها را بالای کشورهای اسلامی می‌ریزد. عراق از کجا میدونه؟ با پیشش بریشه میدونه. از کجا میدونه؟ از قطر، ابوظبی، بحرین، شارجه، کویت، طائف، اردن، جنایتکار حکومت‌های استبدادی سلطنت 120 ساله وهابیت سعودی که آقای نیکسون یکی از افتخاراتش امضا کرده بعد از کنفرانس الدا آمد در بحیره دریای سرخ کشتی خود داخل کرد و امضا کرد که ما عادل آمده هستم وهابی‌ها را کمک میکنم، باید شیعه را از کره زمین نابود بکنیم. این دسیسه ها و تاریخ ها و میتولوژی تاریخ اسلام و امریکا را انگلیس باید ریشه هاش بر ریشه هاش باید توجه بکنیم. ما از شما تشکر سپاسگزاری میکنم. بس سر داعش نکنیم. داعش ساخته خانه کلینتون است. حکومت های فاشیستی برای ما داعش ساختن. این مجاهدین جنایتکار افغانستان کی ساختن؟ اینا ساختن. این طالبان جنایتکار کی ساختن؟ اینا ساختن. معنویت این کشور با پیشش دادن، با بمب ریختن، جاده هاش، خیاباناش، آهن‌پاراش فروختن. در کشور پاکستان بیش از 6000 فابریکه داوت آهن کوچک و ریزه و خرد دارن. تا این روبا آمدن آهن‌ها را کشیدن، سیخای گل از سرکاش کی بیرون کردن بودن با پاکستان فروختن. کمپانی‌های سلافروشی در کجا هست؟ پاکستان است، در قطر است، ابوظبی هست، بحرین است، عربستان سعودی باز میکردن. تاکید میکنم که سلام میخرن، نوشته میکنن لا اله الا الله محمد رسول الله. ایران میخرن، نوشته میکنن که یا حسین یا علی. این تفکری ما هست، این افتخاراتی ما هست، این تئوری ما هست. ما جنایت پیشه هستیم. باید بگوییم که ریشه های اردنی که وهابیای سعودی در خدمت امپریالیسم قرار دارن. اگر روسیه هست، روسیه هیچ کار کردن تا این باز از رخشند روسیه است. اصلا یک اکتر روسیه را کشته نمیتونن. معذرت بخوام در اطراف روسیه دور خود نمیتونن. روسیه بدن خودش با راکت بابای خودش میریزه اینا. یا کوریا یا چین یا میمونه. ما را بیساری گفتن کشورهای اسلامی را آشغال کردن. اینها گفت که گپاش شیوه‌های جنگی استفاده کردن، تجارب جنگ آموختن، میلیاردها دلار پیدا کردن، شیوه‌های جنگ استفاده کردن. این کشورهای اسلامی بهترین وسیله جنگی از اینا قرار گرفتن. من شما را تشکر سپاسگزاری میکنم. البته بازم از خانم فجیه تشکر میکنم که این برنامه ها را به ما نزدیک ساختن و تانستیم بیانگر واقعیت‌ها باشیم. جامعه افغانستان بر ریشه هاش دادن این ازدالگرای ناتو. به اون کشور سخت نماندن، آبرو نماندن، هیچ چیز نماندن. اون برام از مدرسه‌های دینی که در پاکستان ساختن، دیوبندی و کشتار و جنایت پیشه ها و قتل کردن و سربریدن ها و جهاد کردن و کفر بریدن و جنت فروختن و 72 زن اوری بیشتی در افغانستان برای انفجار انفجار بکنید. اونا کی سرمایه گذاری میکنه؟ این جنرال امیدگرو اون ملک دکترمانش و خانم کی رسه با خانم بطوره و خانوادهش و این پولا و سرمایه را کی میده؟ خانم تاچر که شما داستانش است. همین انگلیس و امریکا تا این مدرسه های دینی در داخل پاکستان ساختن، جنت دوزخ گرفتن، دو تاجکان دو ازبکان دو فلان بناموسان دو جهان که دو تاجکستان و ازبکستان برو انتقام بگید اونجا که 72 زن باقی مانده برو کشور معنویت نابود بکن. این امریکاییان و انگلیسیان برو و اونجا نابود کنه و بعد اخلاق‌ها پایشانه بکشونه معنویت از بیخ بنیاد انفجار بدن. اینا ها این وقت من ملت امریکا تشکر سپاسگزاری میکنم. ملت انگلیس، ملت اسرائیل، ما در ملت‌های مشکلی من ندارم. این حکومت‌های استبدادگر است که جهان با آتش میکشونه. من شما تشکر سپاسگزاری میکنم. افغانستان تلویزیون بفرمایید. هلو Hello? No. Okay. Afghanistan television? No, we lost him. That's okay. Okay. Well, he's really talking about basically about global conspiracy that the United States and its allies are trying to control the resources and the people and the countries, and they set up these fellows who are not elected people, and this is a sad picture. And the United States government is controlled by the companies, and the companies, promote their interest, right? Which is true. Now, what we need is, a real, in a sense, revolution. In the last election, we had that fellow, that Democrat. What was his name? Bernie Sanders. Yeah, we need someone like that. Well, I think that
the tide is slowly changing, but people are more aware than they were before of the situation that you just described. And the only way for us to get there, to get to that revolution, is by getting this information, by getting these things out there. I mean, the way, you know, people are... Yeah, but you cannot publish an article on the subjects in most of the major papers like New York Times, Washington Post, Los Angeles Times. Yeah. They're sort of controlled by... Well, yeah, exactly. That's what I mean. That's what I'm saying. Stations like Afghanistan TV are so important to get this information out there. Luckily, we do have the internet. Without the internet, I don't know where we would be, but there's this opening, a small opening that we do have to kind of combat this narrative out there. But it's a large battle. It's a very uphill. That's what some of the you know, people expressed opinion that they are grateful that we have this station that say these things. Right. Yeah. And we are very honest about it. Yeah. Well, I think the people are lucky to have, you know, guys like you to, you know, really convey what's happening. That spent, you know, your lifetime researching these things and publishing and trying to help people understand what's going on. So very fortunate to have this station, to have you on this station. And, you know, it's just one piece, but we get more of this going, and then we can have a chance. We are grateful to Sajja for having this station. And Sajja, thank you. Sajja is a hero in this regard. Yeah, especially having an Afghan woman. You know, that's also changing the tide. Having more women in front and center, having more women on television. This is so important. She's a pioneer in this. She is, yeah, she is. So this station is extremely important. That's why I've spent a lot of time in helping this network and contributing, because I believe in what we're doing here. خب بینندگان محترم، از توجه شما بسیار زیاد تشکر، از سوالات شما بسیار زیاد تشکر، از علاقه‌مندی شما بسیار زیاد تشکر. ما تقریبا how long will we on the... We can go ahead and close it. Yeah. How long have we been on the show? 2 hours. 2 hours. Yeah. تقریبا 2 ساعت در پروگرام بودیم. وقت پروگرام ما تکمیل شده. بازم بسیار زیاد تشکر. روز شما خوش. دعا میکنیم که در افغانستان امنیت به، ختم جنگ به، اونو قسم اخبار باعث سعادت ما میشه. این خبرهایی که امروز حرف زدیم، این که مادر بما را در افغانستان انداختن، این جای بسیار زیاد تأثیر است، جای بسیار تأسف است. این نشان میده که خود حکومت امریکا و جنرال نیکلسن عقل خود از دست باختن که کار کردن و اینا یک مسئولیت دارن به مقابل مردم افغانستان و به مقابل بشریت. یک جنایت به مقابل بشریت و یک جنایت به مقابل زمین و زمان. این ماهیت زمین خراب میکنه و ما و یک نقص بسیار بزرگ است به بشریت. لذا حکومت امریکا باید متوجه شود که از این کارها دست بکشن. ایرانی را که گرفتن که ممالک میترسانن توسط اسلحه خود، این کار غلط است. در زمان سابق، در وقت جنگ جهان اول و جنگ جهان دوم، اسلحه و قوه و نتیجه داد، اما حال نتیجه نمیده. حال مردم از این چیزها نمیترسن. اینا حقوق خود میخواهند، مردم حقوق خود میخواهند. از هر مملکتی که باشه یک افغان حقوق خود میخواهد. یک نفر در عراق، در سوریه، در تمام جاها اینا حقوق خود میخواهند. این به زور یک کار از اینا تامین کردن غلط است. یعنی در دنیا در سابق زور یک قوه عسکری یک امر بسیار مهم بود، اما حال او مسائل از بین رفته. حال مسائل تبدیل شده به این که مردم سعادتمند شوند
مردم راه اقتصاد خود پیدا کنند. در اقتصاد، در تجارت بین‌المللی اینا مشغول شوند و زندگی خود پیش ببرند. حال منظور شخص خودم باعث یک پروفسور اقتصاد و قانون، منظور من است که هر انسان در هر جای دنیا که باشه او حق دارد که بعضی چیزای زندگی بر از او مهیا شود، از قبیل آب، از قبیل غذا، از قبیل خانه، از قبیل تعلیم و تربیه، از قبیل صحت. این چیزا 5-6 چیزا را باید بر هر نفر مطابق با زندگیشان، مثل که در سویدن میشه و کل دنیا شود و میشه و دنیا زمین بسیار زیاد غنی است و از اینا میتونن که این چیزها را مهیا کنن برای کل مردم و قیمت هم تمام نمیشه. راجع به این یک کتاب نوشته کردیم، باز این کتاب راجع به این کتاب همراه شما در پروگرام های آینده صحبت میکنم و یک گروپ مسئولین دارم که اینا یک کلاب ساختن و این کلاب به نام Global Income Convergence است، یعنی تبدیل عایدات در دنیا و اظهار نظر است که در دنیا ممالک که از نظر اقتصادی پایین هستند اینا میشه که بالا برن. چنانچه یکی از بینندگان محترم اظهار نظر کردند که مردم افغانستان مردم با غیرت است، مردم با همت است، اما از نظر اقتصاد بیچاره هستند. اگرچه یعنی تمام چیزهایی که باید بالا باشه دارن، لیکن نتونستن. دلیلش اینمی جنگ‌های که در افغانستان بوده، برای 36 سال گذشته در افغانستان جنگ بوده. جنگ 10 سال از روسا بود، پیش از 10 سال هم اینا فعال بودن و بعد هم فعال بودن دیگه. این 10 سال جنگ امریکایا ببخشید افغانستان تلویزیون بفرمایید سید. بله هلو آواز شما نمیشم. اوکی. خب راجع به این موضوعات باز ما در پروگرام های آینده همراه شما صحبت میکنیم که افغانستان چی رقم از این فلاکت بکشیم و مملکت به مردم بتیم، به اون مردمی که در افغانستان بودن و با همت و با افتخار و با زحمت زندگی خود پیش بردن و امید است که در آینده وضع اقتصادی مردم بهتر شود. اما تعلق داره به حکومت افغانستان، به لیدرهای افغانستان بسیار زیاد مهم است. ما هیچ نمیدانم که نظریه حکومت فعلی افغانستان راجع به این بم بزرگ چی است. اونا باید نظریه خود اظهار نظر کنن، اما نظریهشان اظهار نظرشان این باشه که چند نفر داعش یا آیسیس کشتن دلیل نیست، قابل قبول نیست. او کار وظیفه خود حکومت افغانستان است که از قوای داخلی خود استفاده کنن و در مملکت آرامی را به وجود بیارن. تشکر. خدا حافظ شما.